خوب و عزیز و نازنین در هر کجای جهان که هستید و از هر طریقی برنامه رو ملاحظه می‌فرمایید، تلویزیون جهانی کانال 1 بر روی 2 ماهواره یوتلسات و یاست و همچنین سیستم‌های اینترنتی در سراسر جهان قابل دریافت است. امروز یک گفتگوی بسیار بسیار مهم داریم که من فکر می‌کنم در تاریخ فعالیت تلویزیون کانال 1 می‌تواند به عنوان یک نقطه عطفی تلقی بشود. امروز گفتگو خواهیم کرد با آقای آمباسادور ریچارد گرنل، کسی که قبلا سفیر امریکا در آلمان بودند و در همون زمان فرصتی دست داد بنده همراه با آقای خشایار وکیلی دبیرکل جنبش ملی ما هستیم با ایشون یک دیداری کردیم و بعد یک بار دیگه البته دیداری دست داد. نکته مهم این بود که در اون دیداری که در آلمان اتفاق افتاد من از احاطه ایشون نسبت به مسائل ایرانی ها خیلی شگفت زده شدم و واقعا باعث شد که تحسین من رو برانگیخت. ایشون بعداً از سفارت آمریکا در آلمان آمدند به امریکا و عنوان مدیر موقت سازمان امنیت ملی آمریکا رو که یکی از مهمترین سازمان‌های اطلاعاتی آمریکاست بر عهده گرفتند. فرصت رو غنیمت می‌شمارم، تشکر می‌کنم از دوست بسیار عزیز تلویزیون کانال 1، نه تنها من، آقای حسین خرم عزیز که بسیار زحمت کشیدن در برقراری این گفتگو و امروز هم ما رو همراهی می‌کنن. من الو میگم به ریچارد گرنل و خوشحالم از دیدارشون. آقای خرم درود بر شما، خواهش میکنم که شما وظیفه ترجمه رو به عهده بگیرید. جناب من افتخار میکنم به دوستان خوبی مثل ریچارد گرنل که در آمریکا ما داریم. ریچارد گرنل، امباسادور گرنل، دوست من و دوست تمام ایرانیان هست و افتخار امروز به ما دادن که راهنمایی بکنن ایرانیان ایران و ایرانیان آمریکا و دیگر ایرانیان دنیا رو که ما چطوری میتونیم از حق مردم ایران دفاع بکنیم. خیلی متشکرم. یه هلو هم بگید به آقای ریچارد گرنل. Hello, Mr. Ambassador Gernal. Welcome to Channel 1. We're honored to have you here. We like to you send a general greeting before we start our specific questions, sir. خودم بهشون بفرمایید که من از اطلاعات ایشون در مورد ایرانی ها در زمانی که ایشون در سفارت امریکا در آلمان داشتن خیلی حیرت زده شدم. این اطلاعات از علاقه شخصی اومد یا بخشی از وظایفشون بود؟ Mr. Gernal, Mr. همایون, Ambassador Gernal, Mr. Hamایun stated that he was really fascinated with the wealth of information he had on the Iranians, and he was wondering if where did you learn so much about Iran and Iranians? Well, first of all, thank you very much for having me. And I just want to say that I speak as just someone for myself right now. I no longer am a part of the U.S. government. I served in the Trump administration, but I do not serve in the current administration. I learned so much about the people of Iran and the difference between the people of Iran and the Iranian regime while serving at the United Nations, where I spent 8 years every single day dealing with the Iranian diplomats at the UN, understanding what their ways were and what their priorities were. And then certainly dealing with the Iranians as an ambassador in Europe to Germany and as the director of national intelligence, obviously running all of the intelligence agencies. I learned a great deal about Iran. Great. Well, Ambassador Gernal گفتن که من از طرف خودم حرف میزنم. من در حال حاضر شغل در دولت آمریکا ندارم. در سمت‌های من در دولت ترامپ بودم. من 8 سال سفیر آمریکا در سازمان ملل بودم و با آشنایی به تاکتیک‌های کار جمهوری اسلامی در سازمان ملل آگاهی دارم و در نهایت گفتن که من تجربیات زیادی از رابطه با مردم ایران دارم و خیلی دلم می‌خواد از اونها برای شما بگم.
خب حتما استفاده خواهیم کرد، اما اجازه بدید من ابتدا قبل از اینکه وارد بشیم به بحث اصلیمون یه سوالی که تو ذهن اکثر ایرانی‌ها هست بپرسم، و اون اینه که آیا شما واقعا به این سوال چه جوابی خواهید داد که آمریکا در روی کار آمدن و حفظ جمهوری اسلامی آیا واقعا تأثیر داشته و تلاشی کرده، حالا نه در دولتی که خودشون بودن، در کل تاریخ؟ آیا یه همچین نتیجه گیری درسته که برخی از ایرانی ها میکنن؟ Mr. Ambassador, I think the first question is something that all Iranians suspect, and that is, was the United States instrumental in bringing the Islamic Republic to power and keeping the Islamic Republic in power? That's a puzzling question that we Iranian-Americans always ask ourselves. Look, I don't think it's really a good idea to look backwards. I'm somebody who always tries to look forward, and so I don't think it's appropriate to talk about, why we're here. We can spend too much time looking backwards and trying to figure out what went wrong. What's the point? The point right now, the only point should be, what are we doing for the people of Iran? We understand that there's a difference between the Iranian regime and the people of Iran, and we want to do everything we can to help the people of Iran within the confines of what can actually be done. Remember, the United States over the last 10 years has really gone through a big change in that we don't believe that we can just export a American-style democracy. We need to be able to stand firm for the people, and people of different countries need to be able to fight for their own freedom, and the United States needs to be there to support. امباسادور گرنال فرمودن که واقعا مثبت و سازنده نیست که ما بخوایم فکر کنیم در مورد مسائل قبل. بهتره که در آینده فکر کنیم و ببینیم چطوری میتونیم به آینده مردم ایران کمک بکنیم. دولت آمریکا میدونه که یه فرق اساسی بین دولت ایران و مردم ایران، و در 10 سال اخیر ما به این نتیجه رسیدیم که دولت‌ها در کشورهای مختلف باید برای آزادی خودشون دفاع بکنن، همکاری بکنن و بجنگن برای خاطر آزادی. نمیگم بجنگن، برای آزادی خودشون همیاری و همکاری بکنن و بتونن اونو به دست بیارن. بله، خیلی از ایرانی‌ها فکر میکنن که آقای ترامپ، یعنی فکر نمیکنن، آقای ترامپ خیلی فشار روی جمهوری اسلامی گذاشت و خیلی ها فکر میکنن که اگر 4 سال دوم رو آقای ترامپ در کاخ سفید میموند، این میتونست خیلی این فشاری که گذاشته بود روی جمهوری اسلامی میتونست به مردم ایران کمک بکنه در تغییر رژیم. آیا این تصور درسته یا باطله؟ Mr. Ambassador, many Iranians think that President Trump exerted the maximum pressure on the Iranian regime, that they, and most of them thought, or many of them thought, if there was a second Trump administration, it would have really yielded better results towards freedom for Iranians. We want to get your thoughts on that, sir. Well, look, I think people just need to judge actions, not words. And it was clear with President Trump and in the Trump administration that we were very active on maximum pressure. I, as ambassador to Germany, really took it upon myself to make sure that we were enforcing those sanctions, telling German companies and European companies that they had a choice. They could either do business with America or they could do business with Iran, but they could not do business with both. And unequivocally, 100% of those businesses chose to do trade with America and with American businesses. So I think that was clear, and we would have continued that policy. The Biden administration dropped many of those sanctions and allowed European countries and others to do business both in Iran and in America, and even went so far as to allow American companies to find some sort of way to do business with Iran. We in the Trump administration believe that that's not a smart idea, because it's not helping the people of Iran. Ultimately, you're helping the Iranian regime only.
امبسادور گرنل فرمودن که ما برای بررسی این موضوع باید به این مسئله نگاه بکنیم که واقعا آیا کلمات مهم یا عمل. وقتی که من سفیر آمریکا بودم در آلمان تفهیم کرده بودیم به دنیا که یا میتونیم با آمریکا معامله کنیم یا ایران، نمیتونیم با جفت این دو تا در یک زمان کار بکنیم. متاسفانه دولت بایدن از وقتی که اومده سر کار پایبند این تعهد نبوده و سعی کرده کاری بکنه که کمپانی‌های آمریکایی بتونن تحریم‌های اقتصادی رو دور بزنن و با دولت ایران یه طریقه‌های معامله داشته باشن. این دور زدن تحریم‌ها به نفع مردم ایران نیست. مردم ایران الان احتیاج به حمایت دول غربی دارن که دولت ایران رو تحت فشار بذاره و این متاسفانه عملی نشده. میتونید موقعی که ایشون در سفارت آلمان بودن، سفارت امریکا در آلمان بودن، بعد هم که دسترسی داشتن به اطلاعات سازمان امنیت ملی، اون مقداری که حالا میشود گفت در جریان فعالیت‌های پنهانی جمهوری اسلامی در آلمان بودند یا به طور کلی در خارج از کشور؟ Yes. Mr. Ambassador, the question is, when you were the German ambassador and later on the acting director of national intelligence, you were aware of the clandestine Iranian operations in the United States, outside the United States. Could you tell us a little more about it to the extent that you can? Yeah, that's not something that I feel comfortable talking about. As a former director of national intelligence, there's a lot of issues that I should not confront, and that's certainly one of them. این سوالی است که من بتونم جواب بدم به خاطر شغلی که در سازمان امنیت ملی داشتم و اگه اجازه بدیم من جواب ندم. بله، ممنونم. خب میتونن برای ما مشخصا بگن مردم ایران چه انتظاری میتونن از دولت‌های مختلف آمریکا برای کمک بهشون در رابطه با این وضعیتی که در ایران هست داشته باشن؟ واقعا دولت‌ها چه کمکی میتونن؟ برخی میگن حمله نظامی، برخی فشار روی تحریما. آیا راه دیگری هست که به مردم ایران بشود کمک کرد؟ Mr. Ambassador, the question is, how do you think we can best help the Iranian people there? Some people think maybe even the military option is something that would help the Iranians. We want to get your thoughts on that. What are the best ways we can help the Iranians? And we're not different countries, such as the United States. First of all, I'm a diplomat, so I just concentrate on diplomacy. I leave all of the other military issues to people who are experts on the military side. But from a diplomatic standpoint, I think there's a lot that we can do. First of all, we should be pressuring the UN Security Council as well as the Europeans to understand that the Iranian regime has lied multiple times and that they have not come clean with the UN. And so we should be very tough on them. There should be consequences. We shouldn't allow them to continue fabricating and lying. And I would call upon a Western alliance to really squeeze hard on the sanctions in a way that was a tight grip on everything possible. I mean, we have problems where the Chinese and the Indians all buy Iranian oil. I think that's unacceptable. If we're going to have sanctions, then there needs to be consequences, and we need to shut that down fast, because otherwise you're just funding an Iranian regime that systematically denies people human rights, and we shouldn't do that. I think the second thing that we can do diplomatically is ensure that the Iranian regime's government censorships do not work. We should be able to have the access to the internet for not only the Iranian people, but for all people around the world. Let people figure out what's going on. Let them see what their government is doing, and let them communicate so that they can organize and protest appropriately. So I would work very hard to make sure that the internet was not blocked by the Iranian regime.
امباسادور گرما فرمودن که دو کار ما میتونیم انجام بدیم. یکی این که با سازمان ملل و تماس بگیریم و اونا رو ازشون بخوایم که دولت ایران رو زیر فشار بذارن، چون دولت ایران فوق‌العاده مزور و دروغ و دغل اینا زیاد تحویل سازمان ملل داده و ما آگاهی کامل رو به سازمان ملل بدیم و زیر فشار بذاریم، هم از طریقه خودمون هم از طریقه متحدان کشورهایی که داریم. چون وقتی که دولت ایران بخواد تحریمات اقتصادی رو دور بزنه و مردم ایران رو با اون درآمدها سرکوب بکنه، به نفع مردم ایران نیست. دو، فرمودن که مسئله سانسور کردن، ما باید کمک بکنیم که صدای مردم ایران به گوش دنیا برسه و اخبار دنیا به گوش مردم ایران و همون مسئله اینترنت بود. البته کلمه اینترنت استفاده نکردن و ما تا میتونیم باید ایجاد ارتباط با مردم ایران به داخل و خارج کشور بکنیم. البته آقای ترامپ هم این موضوع اینترنت مطرح شد، اینترنت قدرتمند و رایگان برای مردم ایران، اما هرگز عملی نشد. حتی در دولت آقای بایدن هم راجع به این موضوع گفته شد. آیا شما هیچ وقت در جریان تلاشی برای انجام این اتفاق بودید در ایران؟ The question is, President Trump brought up a powerful connection with the internet to Iranians, but that never happened, and nothing happened also so far that we know from the Biden administrations. Are you following up, or do you have anything to report on that, or what are we doing on be able to connect Iranian people with strong and free internet? Well, I think what the U.S. government is doing is working with outside groups so that it's not technically coming from the U.S. government, but it's coming from those Americans who have the technological expertise to get this done. And there are a variety of groups that can do it. And it requires an ongoing, active room full of tech people who are constantly watching to see how different governments are trying to block access to the internet. It's a constant digital power grab, and we have to be able to stay ahead of it. We have the ability to do it. We have the know-how. We just have to have the political will. امباسادور گرما فرمودن که دولت آمریکا خودش نمیخواد به طور مستقیم درگیر این قضیه بشه، ولی با گروه‌های که خارج دولت هستن میتونه اونا رو همکاری بکنه، اونا رو بهشون کمک بکنه که اونها تماس اینترنتی رو برای ایران به وجود بیارن. برای اینکه این عملی بشه، این کار مستحق بشه، عملی بشه، احتیاج مستمر هست که افراد تکنیکی این کار رو مواظبش باشن، این کار عرضه بکنن، با این کار هماهنگی بکنن، چون دولت‌های مختلف سعی میکنن این مسئله رو بلاک بکنن و ممانعت ازش به وجود بیارن. ولی ما قابلیت این کار رو داریم و فقط باید اراده و عزم انجام دادن این کار رو به دست بیاریم. بله، به عنوان آمریکایی که به حال آگاه به سیاست ها هستن، معمولا دولت ها سیاست های بین المللیشون، روابط بین المللیشون با اومدن دولت ها رفتن اومدن تغییر چندانی نمیکنه. ولی در آمریکا ما میبینیم که بین نگاه دولت های جمهوری خواه و نگاه دولت های دموکرات به ایران خیلی فاصله هست. آیا شما این رو درک کردید و این از کجا ناشی میشه؟ آیا سیستمی برای کنترلش وجود نداره؟ You know, as an American, you might have witnessed that from one administration to another, generally there's not a whole lot of foreign policy difference. But there's a real difference between Trump and Biden administrations. Could you talk about that and how that's so, or
Well, I referred to it over the last 10 years. We've gone through a metamorphosis in this country as many people talk about it, putting America first. And I'm somebody who believes that when you put America first, it's really good for the international community because you have a country that's fighting for the rule of law, democracy, and human rights. And so the idea that putting America first is what Donald Trump did, and Joe Biden believes that consensus with the Europeans is a better policy. I don't believe that because I think America stands stronger than the Europeans. And when you try to have consensus with the Europeans on the Iranian issue, on the Iranian regime's lies, then you produce a weaker policy. And that's why I believe in the America First policy. اما سرگرم فرمودن که در 10 سال اخیر سیاست آمریکا تغییر کرده، جوری که تمرکز شده برای حفظ منافع آمریکا و بگن منافع آمریکا برای کشور آمریکا اولویت اول داره. این پالیسی پرزیدنت ترامپ بود، ولی در پرزیدنت بایدن وقتی اومده سر کار این یه حالت پالیسیشون بوده که یک هماهنگی و یه همصدایی با دول اروپایی ایجاد بکنه در مورد روابط با ایران و دول دیگه. ما فکر میکنیم که ایشون فرمودن که ایشون حامی امریکا فرست پالیسی هستن. وقتی که آمریکا قوی باشه، چون آمریکا بزرگترین حامی دموکراسی هست، سعی میکنه تا اونجا که بتونه این مزایا و این موقعیت رو به کشورهای دیگه هم صادر بکنه. ولی اروپایی‌ها شاید به دلیلی نخوان این مسائل رو تا اون حد ازش کمک و هماهنگی بپذیرن. به این واسطه من فکر میکنم همکاری خیلی زیاد با دول اروپایی شاید به نفع ایران تموم نشه. بله، ما دیدیم در آمریکا بسیاری از مقاماتی که از دولت میرن مثل رؤسای CIA، اینها در یه مقطعی برخی از اطلاعاتشون رو عمومی میکنن. این که شما الان بسیاری از سوالات رو نمیتونید جواب بدید بر اساس قانونه یا اینی که شما دوباره به دولت قصد دارید برگردید و به این دلیل که جواب نمیدید؟ Mr. Ambassador, he has a question that when a foreign official leaves, sometimes some of the information becomes public. And you didn't answer some of the questions about the past. He was wondering if this is something that you're thinking about going back to the government, or you're related to the government or something. He was just basically asking you motives, why these information have not become public yet. Well, I think I'm not sure exactly what information you're referring to, but there's a lot of discussions internally within the U.S. government that it's not appropriate to discuss publicly because it's just part of the process to figure out what to do. But we do have a system in the United States where reporters can request through the Freedom of Information Act information about what the government is thinking and doing and discussing. And then there are lawyers that figure out whether or not that's appropriate. One thing that I would just say, if you want to find out some unfiltered information, I am a part of a group that has produced a website called Outspoken Middle East. You can go to Google and try to find Outspoken Middle East. And we have Arabic and Farsi languages for what's happening from our standpoint and from the group's standpoint. امباسادورگران فهمیدن که به طور کلی صحبت‌هایی که در حال حاضر در دولت آمریکا رد بدل میشه یه مقداری از اون مسائلی هست که نمیتونن صحبت بکنن چون مسائل ابعاد امنیت ملی داره. ولی طبق یک قانونی هست Freedom of Information Act، روزنامه‌نگاران و افرادی میتونن تماس بگیرن و اطلاعاتی که قسمت سریشون ازشون برداشته شده به اونا دسترسی پیدا بکنن. و در حال حاضر من یه وبسایتی دارم، امباسادورگران فرمودن که هستن Outspoken Middle East
که به زبان فارسی و زبان عربی در اون وبسایت مسائلی رو مطرح کردن، مسائلی که مهم هست برای مردم خاورمیانه و افراد میتونن با اون رجوع کنن و اطلاعات بیشتری در مورد مسائل مختلف اونجا به دست بیارن. حالا میشه بخشی از همون اطلاعاتی رو که در وبسایت گذاشتن به طور مختصر برای ما بگن؟ Mr. Ambassador, the question is, can you briefly tell us about the outspoken Middle East? What is it? What does it say? We just want to learn more about it real quickly. So Outspoken Middle East is a focus on human rights. And as many people know in the Iranian community, I'm gay and conservative. And that has been a combination that people don't always understand. And I served in the Trump administration. And so what I try to do is really educate people about what it means to fight for human rights and to not be part of the far left pushing for some of these rights, but to have personal responsibility with those freedoms. And so you can go and see our fight for human rights, and we concentrate quite a bit on the Iranian regime's fight against women and gay people. Ambassador Iranian فرمودن که Outspoken Middle East وبسایت در مورد حقوق بشر در خاورمیانه صحبت میکنه و من فرمودن ایشون خودشون این شخصی هستن همجنس باز و همجنسگرا ببخشید همجنسگرا فارسی خوب نیست، همجنسگرا و به اصول جمهوری خواهان و به اصول کانسرواتیسم پایبند هستن و خیلی افراد اینو یه تضادی در این مجموعه میبینن، در صورتی که این تضاد واقعا وجود نداره. این تضاد یه دروغیه که جناح چپ افراطگرا به وجود آورده. ما پایبند اصولی هستیم که وادار میکنه ما به دولت و به کشورمون همیاری و همکاری بدیم، حالا هر عقیده برای خودمون میخوایم داشته باشیم. خب به عنوان یک همجنسگرا حتما اطلاع دارید که یکی از طیفایی که بیشترین ظلم دربارشون میشه همین هموطنان ما هستند، همجنسگرایان ایرانی که از توی حکومت بیشترین ظلمشون. آیا هیچ وقت فکر کردید که یه حرکتی بکنید در جهت حمایت از اونها به صورت فردی یا به صورت تشکیلاتی، اصلا خارج از مسئولیت‌های دولتی؟ Mr. Ambassador, the question is, you probably know the great atrocities are being committed against the Iranian gays, and they're going through extreme level of hardship. And he wants to know, are you trying to help him? What is it you can do? If you can talk about that just a little bit. Yeah, first of all, I think it's not just gays, it's women and it's men. It's everyone in Iran. It's anyone who wants to have freedoms. And the Iranian regime is completely cracking down on individual liberties and freedoms. So while I recognize that it's horrible for gays, it's pretty horrible for straight people and for men and women who are living under this regime that daily and systematically deny their human rights. So we're fighting for all human rights. We're fighting for the freedom of people to be whoever they want and to pursue whatever dream they want. You know, I do understand that the long and beautiful history of Iran is that it was a very progressive culture that accepted everyone. And it's only within recent memory that the Ayatollahs took over and created this hostile regime. But the beauty of Iran is well known to anyone who knows history, and that's what we want to fight for its return. And so I would just say that we're fighting for every single person who wants to live their dream and have freedom. امباسادور فرمودن که در ایران نه تنها همجنسگراها، بعد خانم‌ها و آقایون هم زیر فشار و تقدی دولت هستن و اینا حقوق و آزادیاشون به طور
خیلی زیادی ازشون سلب شده و این مسئله باعث تأسفه. در رژیم ایران هیچ کسی از آزادیایی که باید برخوردار باشه برخوردار نیست. ما میدونیم که ایران کشوری است متمدن و تاریخ درخشانی داشته و همیشه گروه‌های مختلف، افراد مختلف از آزادی‌های اجتماعی خودشون برخوردار بودن. این فقط در زمان جمهوری اسلامی پیش اومده که همجنسگراها، خانم‌ها و مردم ایران اینقدر از حقوق و آزادی‌های شخصی خودشون از بین رفته، از بین بردن و ندارن در حال حاضر. حقیقتش این است که ما ایرانی‌های مقیم آمریکا هم به دلیل وجود لابیست‌های جمهوری اسلامی اینجا زیاد مسئول از ظلم نیستیم و حتی در دولت آقای ترامپ یکی از این جریانات در دادگاه هم محکوم شد، قبل از آقای ترامپ محکوم شد و شناخته شد، مثل نایاک. آیا واقعاً هیچ عزمی در آمریکا برای محدود کردن فعالیت لابیست‌های جمهوری اسلامی اتفاق افتاده یا میفته؟ Mr. Ambassador, the question is, we Iranian-Americans, liberties being compromised even in the United States by the hand of Islamic Republic of Iran. The regime proxies, one of them which was called NIAC, they actually are harassing the Iranian-Americans, and to the extent that we're losing our freedoms, we are afraid to talk. And this was happening before Trump. It was not particular. The question is the United States doing anything to perhaps put an end to this kind of, violation of freedoms for the Iranian Americans, the ones inside the country here? Look, I think that we've got a problem in the United States with the far woke left that are really harassing any dissenting voices. They have an idea of what the policy should be, and if you disagree with them, they are using the media and they're utilizing cancel culture in order to shame people into believing exactly what they want everyone to believe. They're trying to make everyone think alike, and it's dangerous in America. And what I would say to the Iranian-Americans who are listening is you have a very strong voice. We have a lot of first and second generation Americans who have become conservatives and Republicans. And it's this simple reason, because they left fascism, they left totalitarianism, they know what it's like, and they see what's happening in America and they don't like it. And I would encourage every single person to realize they must speak up. There's only one person that can silence you, and that's yourself. Don't be silenced. Don't be bullied. Don't be afraid. I think times are changing, and conservatives have really outed this woke left. And you take Elon Musk, for instance, taking over Twitter. That's gotten a lot better. There are 5 million more Americans that voted for Republicans in this last election than at any other time. First and second generation Americans and working class people have become Republicans. And so I would say to everybody hearing our voice, get involved, and I would encourage you to vote Republican. امباسادور جنرال فرمودن که متاسفانه در آمریکا جناح چپ افراطی قدرت به دست گرفته و با کنترلی که در روابط ارتباط جمعی دارن هر صدایی رو که خوششون نیاد سعی میکنن از بین ببرن. این مختص مسائل ایرانی آمریکایی اینجا نیست و متاسفانه برای آمریکایی کانسرواتیو و جمهوری خواهان هم به وجود اومده. من پیشنهاد میکنم که ایرانی‌ها متحد بشن، ایرانی آمریکا متحد بشن و صدای خودشون رو ابراز بکنن. سکوت دیگه جایز نیست و زمان اون رسیدی که ما تغییری ایجاد بکنیم. در انتخابات اخیر 5 میلیون نفر به جمهوری خواهان بیشتر رای دادن تو دموکرات‌ها. این نشون دهنده اینه که جمهوری خواهی و کانسرواتیسم داره در آمریکا پروبال میگیره و
به حزب جمهوری خواه و کانسرواتیزم کمک بکنید تا به کمک مردم ایران بشه. Hussein, I have time for one more question. Please. One more question. Okay. میگه یه سوال دیگه من باید برم. یه سوال. خب یه سوال کوتاه میکنم و یه سوال بلند. ایشون جواب ندادن که آیا قصد دارن به دولت برگردن یا خیر با فعالیت‌های دولتی. Okay. This is the short question. The long questions come. The short question is, are you planning to go back to the government, sir? Oh, I have no idea what the future holds. I certainly have endorsed President Trump, who is now running for president, and I hope that he is reelected. اما سرگران فهمیدم که من نمیتونم پیش بینی کنم در آینده چی میشه، ولی من پرزیدنت ترامپ رو در انتخابات مجددشون اندورس کردم، تایید کردم و اینم به عنوان آخرین سوال. دیروز شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد رأی داد به ایجاد تشکیل یک کمیته تحقیق درباره سرکوب معترضین در ایران. به نظر شما این مسخره نیست که بعد از 43 سال که حکومتی داره ملتش رو سرکوب میکنه، سازمان ملل تازه بیاد بشینه تشکیل جلسه بده که یک کمیته تحقیق تشکیل بشه که آیا این حکومت مردم رو سرکوب میکنه یا خیر؟ Ambassador, that's the last question, probably the most interesting with your experience. I guess the question is, yesterday we witnessed the United Nations the United Nations voted to make a fact-finding mission to investigate the Iranian government atrocities. Don't you think it's ridiculous? It's been 43 years the Iranian regime has been violating the Iranian people right and left. Don't you think it's ridiculous? After 43 years, they just came to make a fact-finding mission? Yeah, look, I spent 8 years at the UN, and I can tell you that the member states they get together and they protect each other. So a lot of countries that don't want to be criticized will get on certain committees, whether it's the Women's Rights Committee or the Human Rights Committee. It's become a joke, and it's become a real place where you're protected when you violate human rights. And it's the total opposite of what the intention of the United Nations is. And so the UN needs incredible reform. And I am one to say that the United Nations doesn't work if there isn't United States leadership. There has to be leadership. And right now there isn't US leadership. There's US wokeness. امباسادور گرنل فرمودن که ایشون 8 سال در سازمان ملل خدمت میکردن و با چشم خودش رو دیدن که سازمان ملل یه سازمانیه که هدفش شده، متاسفانه هدفش شده حمایت از دولت‌هایی که عضو اونجا هستن، طوری که دولت‌ها با ملحق شدن به کمیته‌های مختلف مثل کمیته خانم‌ها، کمیته زن‌ها، کمیته‌های مختلف سعی می‌کنن کارهای بد خودشون پنهان بکنن یا خودشون رو هوای همدیگه رو داشته باشن. متاسفانه این دقیقاً برعکس اون چیزی که سازمان ملل بنیاد شده. سازمان ملل بنیاد نشده که حامی دولت‌ها باشه، بعد حامی ملت‌هایی که دولت‌ها از اون بعد حمایت بکنه. متاسفانه اینطوری نیست و سازمان ملل تقریباً یه چیزی شده مثل یه جوک، یه چیز خنده‌دار و دولت آمریکا تنها دولتی که قدرتمند هست و میتونه سازمان ملل رو بهش فشار بیاره که از کار خودش رو درست انجام بده. ولی متاسفانه از زمانی که پرزیدنت بایدن اومده سر کار این عمل انجام نشده و سازمان ملل تبدیل شده به یک مثلا مثل دلقک یا جوک که هدفش حمایت از دولت‌های عضوه. خیلی تشکر میکنم از ریچارد برونل عزیز و فقط یه سوالی پاسخش یک کلمه آری یا خیره. آقای ترامپ 2024 به کاخ سفید برمیگرده یا خیر به نظر شخصی ایشون؟ Mr. Ambassador, he is very grateful for your time
And he said, there's one yes or no questions I want you here to answer. Do you think President Trump is going to go back to the White House for 24 or not? Yeah, as I said, I hope he does. He's running for president and I hope he does. امباسادران فرمودن که من امیدوارم ایشون برگردن، ایشون برای پرزیدنت میان و در صورت امیدوارم که پرزیدنت ترامپ برگردن. از ایشون خیلی تشکر میکنم، ممنونم. امیدوارم گفتگو بعداً هم ادامه پیدا بکنه، ولی با شما بمونیم آقای خرم، با ایشون خداحافظی کنیم چون به کارشون برسن. Mr. Ambassador, we're grateful for your time and we're looking forward to having you in the future. Thank you very much, sir. Thank you. خب آقای خرم، چگونه بود گفتگو؟ جناب همایون، من امباسادور گرنل خیلی دوست دارم، اونم خیلی ایرانی‌ها رو دوست داره، ولی در نهایت میخوام بگم که ما ایرانی‌ها دردمون مال خودمونه. آفرین. ما کسی دیگه، چطور بگم، به هیچ کسی دیگه نمیتونیم پناه ببریم به جز خودمون. میتونیم ازشون تقاضای کمک بکنیم، اونا کمک میکنن تا حدی که براشون مقبول باشه، ولی در نهایت بعد ما خودمون این کارو بکنیم. من واقعا سر تعظیم به این ملت ایران میارم. واقعا شگفت انگیزه که کاری دارن میکنن این مادرها، این خانوما، اصلا حماسه آفریدن. من اصلا نمیدونم با چه زبونی اینا رو واقعا توجیه بکنم، به چه زبانی ازشون تشکر بکنم. فقط اینا میتونن ایران رو از این مخبصه و این کابوس تاریخی بیرون بیارن. گرنل، ترامپ، بایدن، اینا کمک میکنن تا اون حدی که منافعشون اجازه بده، ولی منافع ما جز منافع اوناست. ما باید هوای خودمون رو داشته باشیم. امیدوارم این مسیر ادامه پیدا کنه و ایرانی‌ها به این نتیجه برسن که فقط خودشونو دارن. آقای خرم، نکته بسیار مهمی رو بهش اشاره کردی. آفرین، باریکالله، این نکته سنجی شما و واقعا آدم افسوس میخوره. من حالا چیز نباشه، ولی ما ایرانی‌ها تو خارج از کشور تو این 43 سال چیکار کردیم؟ دستاوردمون چی بوده؟ تونستیم یک سازمانی حداقل تو اندازه‌های نیویورک نمیتونستیم درست بکنیم که قدرتی داشته باشیم. واقعا اگه این تلویزیون، حالا یکی دو تا رسانه دیگه هم اینجوری اگه نبود، دستاورد ما ایرانی‌ها تو این 43 سال چی بود؟ این آقای گرنل که صحبت کردیم عملا همین حرف آقای خرم رو زد. گفت آقا شما خودتون وجود نشون بدین، جمع بشید، قدرت نشون بدید، به خودتون متکی باشید که اگر می بودیم به امثال نامزدهای انتخاباتی در دولت‌های مختلف میتونستیم قدرت نمایی بکنیم و به همون اندازه روی سیاست‌های آمریکا تاثیرگذار باشیم که متاسفانه نبودیم. درست عرض می‌کنم آقای خرم؟ بله جناب همایون، این 43 سال اخیر رو بریزین دور، این اپوزیشن رو اصلا بریزین دور. این 2 ماه اخیر که مثلا 2 ماه اخیر یک چیز جدیدی هستن. این اپوزیشن قبل نیست. من نمیدونم یه تغییری در ایرانی‌ها ایجاد شده. ما تظاهراتی که در سیاتل داشتیم جناب همایون، اولیش مثلا 3000 نفر، اصلا این چیز بی سابقه است. در لس آنجلس هم 10,000 نفر، در چش، این یه چیزی بی سابقه است. من در تظاهرات مختلف هم بودم که مال آمریکایی‌ها بوده. در تظاهرات جمهوری خواهانم خیلی رفتم. جمهوری خواهانم اینقدر ازشون استقبال نمیشه در حال حاضر. موقعیت‌هایی ندارن که برای یک مسائل محلی بتونن چندین هزار نفر جمع کنن. من فکر میکنم قضیه عوض شده. آره آقای خودم، ولی نکته در این است که شما بهتر از من میدونید بهره برداری این شور مردمه. این رو به عنوان شور مردم، علاقه توده ایرانی ها در امریکا و همه جای دنیا باید، ولی الان باید این شور به یک مسیر درستی جهت داده بشه و از این استفاده بشه. گفتم ما تا زمانی که نتوانیم، چه حالا چه هر زمان دیگری، روی سیاست دولت‌های مختلف در جهان تأثیرگذار باشیم، نمیتونیم به مردم خودمون کمک بکنیم. این نقطه است که یا اینکه روی رسانه‌های بزرگ بین‌المللی، اینی که 5000 نفر 15000 نفر جمع میشیم، واقعا ظلمه که مثلا
CNN در لس آنجلس نمیاد تظاهرات 20,000 نفری که تو لس آنجلس تشکیل میشه رو منعکس بکنه. این نقص ماست، این نقص روابط عمومی ماست، این نقص ارتباطمون با رسانه هاست. اینطور فکر نمی کنید آقای خرم؟ جناب من فکر میکنم حرف شعور شد. ایرانیای ایران شعور واقعا ازش دمشون گرم. اونا بودن که به ایرانی خارج ایران درستی و اکتیویسم رو یاد دادن و من فکر میکنم ما مدیون این هستیم. ولی خواستم بگم که در مورد این مسیری که داره ما پیش میریم جناب من فکر کنم مسیرمون خیلی خوبه. آقای خرم یه سوال شما که راجع به همون سیاتل که صحبت کردین گفتین 3,000 نفر اومدن، اگر فکر کنیم از این 3,000 نفر مثلا 1,500 تاشون هم طرفدار حزب جمهوری خواه باشن یا 1,200 نفر، این 1,200 نفر اگه تشکلی در اون سیاتل تشکیل میدادن برای حمایت از حزب جمهوری خواه یا حالا اونایی که دموکراتن، فرق نمیکنه، فکر نمیکنید این خودش قدرت بود؟ 100%. در جانب همایون این خواستم بهتون بگم این چیزی که در حزب جمهوری خواه ما نداریم، دموکرات هم نداریم، در حزب جمهوری خواه ما نمیتونیم 1,500 نفر که هیچی 150 نفر رو جمع بکنیم دور خودمون، نمیتونیم. دموکرات هم نمیتونن. ولی خوبی آمریکا اینه که اینا سیستمشون در حال مسیر درست داره حرکت میکنه و یه حکومت هیولا و آدم کشون جمهوری اسلامی اینجا نیست. در همینه فقط میخوای یه مقدار ترمیم بدیم مثلا خط مشی عوض بشه. ولی ما ایرانی ها فرق میکنه. من ایرانی دستمون هیچ جا نیست، هیچ که واقعا دوستمون نیست. این کارهایی هم که الان در حال از سازمان ملل شما میبینین اینا به خاطر اینکه دست اینا تو حیوان مونده. ایرانی ها کاری کردن در سراسر دنیا که اینا رو خجالت زده کردن، نمیتونن کار دیگه بکنن. دقیقاً درسته. اون مسیر باید ادامه پیدا کنه. من فکر کنم جنابون رهبرها به وجود خواهند اومد. اینی که میگن رهبری نیست، من با این موافق نیستم. رهبر کسی نصب نمیکنه، رهبر رو باید مردم انتخاب بکنن. بله، به نظرم خیلی ممنونم چون وقتمون تموم شد، 30 ثانیه بیشتر وقت نیست، ولی فکر میکنم اصلا قبل از اینکه حتی ما بریم روی موضوع رهبری، این که از این شور همگانی برای تأثیر گذاشتن روی دولت‌های جهان بتونیم استفاده کنیم، این نکته خیلی به نظر بنده مهمی است که میتونه به مردم نهایت کمک بکنه. تشکر میکنم حسین خرم عزیز بابت همه زحمتت، خیلی خیلی متشکرم. امیدوارم به زودی مجددا در خدمتتون باشیم. سپاسگزارم از شما. خب بینندگان عزیز، گفتگوی به نظر من بسیاری نکات مهمی درش بود. دوباره نگاهش کنید. اونجایی که میگوید که نمیتوانم بگویم که جمهوری اسلامی چه فعالیت‌های پنهانی داشته، یعنی داشته. اونجایی که نظرش رو راجع به سازمان ملل میگه که یه جوک شوخی است برای اینکه کسی بهش دل نبنده. و ممنونم از شما. تا لحظاتی دیگه میریم و برمیگردیم و خبرهای ایران رو که بسیار هم پر اهمیت است پی میگیریم. تا